هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان. این مصرع‌های شعرро خورشید احمدов معاون رئیس ولایت فرغانه ازبکستان در آغاز میز مدور که در مهمانخانه سوغدیان دایر گردید بیان داشت. پیش از آغاز میز مدور هیئت شخصی مهمانان از ازبکستان که روزنامه‌نگاران ورزیده تلویزیون‌های محلی و دولتی و بلاگران ازبکستان را تشکیل میداد از مسجد شیخ مصلح الدین و بازار مرکزی شهر خوجند دیدن کرده با تاثیرات خوب به اینجا سرجم آمدند. خورشید احمدов معاون رئیس ولایت فرغانه ازبکستان ضمن صحبت با ما بیان داشت که این اقدام در دایره مستحکم نمودن رابطه دوستی دو کشور با هم دوست و برادر تهیه و راه اندازی گردیده است. Avvalambor biz Xo'jand xalqiga assalomu alaykum deymiz. Farg'ona viloyati ahli nomidan Farg'ona viloyat ба сокинони шаҳри Хуҷанд саломи мардуми Фарғонаро мерасонам. Мақсади сафари мо ба Тоҷикистон ин мавзеъҳои тарихии ин кишварро дидан ва ба ҳамватанонамон яъне аҳолии Ӯзбекистон муаррифӣ намудан мебошад. Ва имрӯз ба Хуҷанд омадем то мавзеъҳои тарихӣ, бозорҳо ва зисту зиндагии мардуми шаҳрро аз наздик دیدن نماییم و با اهل مردم فرغانه و ازبکستان معرفی نماییم. امروز شکرانه از آن میکنیم که رابطه دو کشور خوب بوده. سرحدها برای آمدن و رفتن گشاده است. فقط باید که رابطه را باز هم مستحکمتر نماییم. هلال عبدالقادر و ژورنالیستی ورزیده شبکه منینگ یورتم 5 می باشد. ضمن صحبت بیان داشت که به تاجیکستان بار اول آمده است. تأثیراتش در باره کشور همسایه‌اش تماما دیگر شد. میگوید که تاجیکستان زمان استقلال چهره زمانوی را صاحب است. اشتراک بلاگران و روزنامه‌نگاران در پرس تور ترغیب امکانات‌های سیاحی دو کشور است. گوزا جایلارنی bir tahsinga sazovor e'tiborli turistik ما جایهای تاریخی داشتن خوجند رو نمیدونستیم. این پرستور سبب شد تا ما از جایهای تاریخی خوجند آگاه شویم. حالا اولین جایی که دیدیم این مکان شیخ مصلح الدین است. باور دارم که باز در خوجند موضوعهای تاریخی زیاد است. حالا از چهره مردم برمیآید که آنها تعبشان بریده و فخر از استقلال و صلح و ثبات میکنم. من خودم را بیگانه حس نمیکنم. تصور کرده ایستادم که در کشور خود هستم. از این سبب ملت تاجیک و ازبک ملت‌های دوست و برادر میگویند. چی گفته میتونم؟ به من تاجیکستان خیلی پسند آمد. من تاجیکستان رو دوست داشتم. مقصدی ما ژورنالیستان تاجیکستان این دوستی رو مستحکم نمودن است. qardoshchiligimizga hech qachon ko'z tegmasin deymiz. پس از تماشای موضوعهای تاریخی و مدنی شهر خوجند در مهمانخانه سوغدیان میز مدور دایر گردید. محفل را انور یعقوبی معاون رئیس ولایت سوغد گشوده مهمانان را خیر مقدم گفت که امروز باز شدن سرحد بر رشد ساحه سیاحی سبب شده است. اینچنین از دستگیری‌های پیوسته راهبران دو کشور یعنی ولایت سوغد و فرغانه ابراز اندیشه نمود. постоянно находится на связи почти еженедельно, имеют телефонные разговоры. Мы на режиме постоянной ежедневной работы организовываем сотрудничество между нашими областями. در ادامه خورشید احمدов معاون رئیس ولایت فرغانه ازبکستان از رابطه‌های دو کشور سخن راند افزود که این آخرین پرسور برای مردم کشور نخواهد بود. او امید دارد که از تاجیکستان نیز هیئت شخصی روزنامه‌نگاران وسایط اخبار عامه به ازبکستان سفر خواهند نمود. همچنین از رابطه‌های دیپلماتی دو کشور در سمت راه‌اندازی نقلات مسافر بر حرف زده بیان داشت که این اقدام دوستی بین تاجیکستان و ازبکستان را باز هم مستحکم‌تر می‌گرداند. Подписание в этом же году соглашения о взаимных поездках граждан Узбекистана и Таджикистана стало одним из важных шагов на пути сближения наших народов. Этот документ способствует увеличению туристического потока, свободному посещению гражданами наших стран своих родственников, а также развитию приграничной торговли. Сегодня сотрудничество между нашими странами в области транспорта, промышленности, торговли набирает обороты.
طبق اطلاع عبدالمجید رحیموف مدیر شعبه رشد سیاحی مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت سیاحانی که به تاجیکستان از ازبکستان تشریف می‌آورند بیشتر به نمودهای سیاحی طبابت سالمگردانی اکولوژی و سیاحی زیارتی بیشتر میل و رغبت دارند. چاره‌بینی که قبلا ماه مای ما با جمهوری همسایه ازبکستان برگزار کرده بودیم زیاده از 40 شرطنامه همکاری طرفین را بسته بودیم. امروز الکی نتیجه دلخواه را داده ایستاده است. شماره سیاحان نسبت به 6 ماهه اول سال 2021 الکی زیاد گردید. امروز الکی با منطقه های ازبکستان ما همکاری را آغاز کردیم و آینده نیز این تشبث را دوام میدیم. تأکید به یادآور است که امروز دولت حکومت به ساحه سیاحی توجه خاص ظاهر می‌نماید، زیرا ساحه سیاحی هم معرفی کننده ملت و همچنین یکی از ساحه‌های سردرآمدترین به حساب می‌رود. گزارش سید مختار سید انور، نعیم جان ایوب برای برنامه اطلاعاتی خبر.